بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. در ورژن سابقه برام مای کامپیوتر براش میگفت. زمانی شما باز میکنین بخش اولش کامپیوتر یک چیز برام پراپرتیز ما داریم. پراپرتی رو شما چه از اینجا کلیک کنیم، چی سرش کلیک راست کنین پراپرتی، چی که شما شارتکت آلت انتر فشار بدیم همون کارا میکنه، برام پراپرتی رو باز میکنه. در اینجا یک چیز داریم، مثلا اگه بخوایم امی درایو خودمون رینیم بکنیم، مثلا به نام احمدزایی مونده، میتونیم نامش تغییر بدین. یک جای دیگه رو شما در روز گذشته خوانده بودیم قبلا در کویک اکسس به نام چی؟ به نام رینیم بود. از اینجا هم میتونیم، از اینجا هم میتونیم و شارتکت های مثل چیز هم داره F2 یا کلیک راست اگه بکنیم باش بگیم رینیم. خب خلاص از چند جای کارا میتونیم انجام بدیم. بعد از اون شما یک چیز دیگه داریم که برامون شما مت لوکال دیسک CS NTFS نیو تکنولوژی فایل سیستم مت هارد دیسک جدید به NTFS برشان میگن SSD که باشه. در کلیات سعی کنید 97 جی بی یعنی تقریبا 100 جی بی اینجا بر اساس بایت نشانش میده، اینجا بر اساس جی بی نشانش میده. ببینید اگر با بایت حساب کنیم گابش در 100,000 میلیارد میرسه. از اون خاطر در اینجا آسان تر 97 جی بی. از این 97 جی بی 72 جی بی ازی فعلا یوز شده، استفاده شده در کل، و 25 جی بی دیگه ازی فعلا خالی هست. در کلیات اگه ما اینو انتخاب کنیم اوکی کنیم، میتونیم درایو کمک کامپرس هم بکنیم، یک کمک فشردهش بسازیم، کمک فایل ها رو مثلا نگون اسپیس های ناقل از بین میبره. و یک بخش دیگه به نام ایندکس هم داریم. شما در بخش پراپرتی خوانده بودیم، شما یک فایل میرفتین در بخش ایندکس معلومات های اضافه خودمون نشته میکردیم. این براتون میگه که هر زمانی که شما داخل فولدر میشین خود بخش یکی هلپ داره که مثلا ایندکس ادیشن یعنی پراپرتی که معلومات خود فایل است، یک فایل و عکس هر چیزی باشه در بخش پراپرتی میریم معلومات خودش از بای دیفالت یکی معلوماتی است که ما اد میکنیم. برات میگه که هر دو تایش به هم نشون بده یا فقط معلوماتی که از خود سیستم است نشون بده. که شما در بخش های چیزی رو براتون گفته بودم وقتی شما در بخش پراپرتی میریم هر فایل بعض از معلومات‌های از خودش بای دیفالت داره، بعض از معلومات‌هایی که باز ما اد میکنیم این معلومات‌های دیفالتش هسته ما تغییرش دادن نمیتونیم، بعضی معلومات‌های باز به شکل ایندکس خودمون اد میکنیم. اون میگه که هر دو تاش اینکلود شه یا که فقط ما از سیستم نشان بده برای شما. دیگه ادامه از این مشمول چیز دیگه داریم، ما تولز. در بخش تولز مشمول چیز برام اپتیمایز داریم و چک ایرور داریم. چک ایرور مثلا اگر در هارد دیسک کدام مشکل از لحاظ هاردوری وجود داشته باشه در همین درایو البته میتونید سر چک ایرور کلیک بکنید، بعد انتخاب کرده برش دیوایس اسکن میگه برات میگه اگر کدام مشکلی داشته باشه دیوایس و سکسسفولی اسکن. خب برات میگه کدام مشکلی داره نو ایرور ور فاوند یعنی از لحاظ سافتور یا هاردویر یا کدام ایرور دی وجود داشته باشه برات نشان میده، یک چکش میکنه خالی. بخش اپتیمایز مثلا موبایل رو شما دیده باشین در بخش موبایل در بخش منیج که میرین همیشه براتون میگه اپلیکیشن رو اپتیمایز بکنید. زمانی که اپتیمایز میشه یکم دیوایس تستر کار میکنه اون رقم میتونین درایو اپتیمایز بکنید. در بخش هاردویر فقط معلومات میده که این هارد دیسک شما از کدام شرکت هست، مثلا سامسونگ SSD است مثلا یا HDD هست. ما شما قبلا گفته بودیم که اگه بخوایم این معلومات میتونیم در تاسک منیجر هم بگیریم که در بخش پرفورمنس میومدیم هارد دیسک انتخاب میکنیم، نشون میده هارد دیسک سامسونگ است و SSD هست و کپاسیتی کل چیزی برای شما نشان میده چقدرش خالی هست، جمع 240 چند جی بی. باز یه درایو نشان نمیده، در کل نشان میده. چیز دیگه ما شما شیرینگ داریم. آیا این فولدر شیر است یا نات شیر است؟ اگه تو میتونه مثلا نتورک داشته باشه این فولدر انتخاب کنه براش بگه شیر، از کلیک میکنیم این فولدر شیر میشه. که باز کامپیوترهای دیگه این فولدر مناسب شیر فولدر یا شیر درایو انتخاب میکنن. پس میتونیم اون رو استاپ هم بکنیم از اینجا. خب فعلا نشان بده می درایو دی شما نات شیر است. در بخش سکیوریتی میتونیم شما بعضی پالیسی ها رو انتخاب بکنیم که مثلا از فلان درایو هر کس که داخل میشه، از کدام یوزر ها هر کس که داخل میشه کدام کارا رو بتونه انجام بده یا کدامش نتونه انجام بده. باز میتونیم مشخص بگیریم مثلا میتونیم بگیم که اگه یوزر داخل میشه مثلا این کارا رو نتونه یا این کارا بتونه یا این کارا نتونه، کل این وظیفه رو دینای برش میتونی بگیری. در کل که هیچ کاری نتونه، درایو دی رو باز کردن نتونه، فایل دیلیت کردن نتونه و غیره و غیره. ادمینستراتور که داخل شه مثلا کلی کارا رو انجام داده بتونه، خب بالش پالیسی اپلای میکنیم. در کل دو بخش پالیسی و بخش نتورک است و از جای خودتون خواسته باشه میتونین کار کنین. بعد از سکیوریتی یک چیز برام پریویس ورژن داریم، بخش بیشتر که براتون گفته بودم. یک چیز که ما شما برنامه شو کوتیز داریم. در اینجا ما شما خواسته باشیم مثلا سگن اینتر دیسک اینجا از هر یوزر که داخل میشین فعلا این رقم است. مثلا ما دو یوزر داریم، فعلا یوزر خودم است و یوزر استودنت است. از هر یوزری که داخل شدیم داخل این درایو برخر دیتا که جای داشت میتونه پرده. مثلا این دیتا مثلا درایو دی 100 جی بی است، میتونه اون یوزر مثلا یک فایل داخل از کپی بکنه 100 جی بی میتونه پرش بسازه یا من کارا میتونم از درایو خودم. اگر این کار نخواسته باشه میتونیم برای یک پالیسی اپلای کنیم، بگیم نه مثلا هر کس که از طریق یوزر داخل میشه نهایتش 20 جی بی رو پر کرده بتونه بس 80 جی بی دیگه ایزی بردمن باشه یا 60 جی بی دیگه ایزی بردمن باشه. باز در نهایت فقط صرف هر وقت فایل کپی میکنه درایوری فقط میتونه اون 30 جی بی که براش مشخص کرده اون مقدار پر کنه، از اضافه رو نمیتونه. باز اینجا ما شما برای اون مشخص میکنیم که مثلا اگه از درایوری داخل میشیم اگر نو لیمیت باشه یعنی مطلب هر کس که روزتر پر ساخت اون چقدر که جای داره مقدار در غیر زمینی براش میگه لیمیت باید داشته باشه چند کی بی از چند تا به چند. در نهایت براش میگه از 1 کی بی شروع شد تا چقدر بر اساس کی بی نشته میکنیم و این در نهایت برای مود درایو چی میکنه یک لیمیت تعیین میکنه. حالا بخش کاستماایز ما خواسته باشیم میگه داخل از اینکه میشه مثلا
با دیفالت فوکسش بالای داکیومنت تنها نشان میده، فولدر پیکچر ویدیو یا جنرال آیتمز باشه، یعنی هر آن چیزی که در وسطش میکس اپ داریم کلش نشان میده. چوز فایل اگه خواسته باشه میتونیم آیکنش برای مثلا یک عکس انتخاب کنیم برای آیکنش. اگه خواسته باشیم با دیفالت ریستور هم بگیریم، یعنی تغییراتی که در کل در سیتینگ آورده باشه رو ریستور میکنیم. اوپن کلیک کنیم میره برات باز میکنه. رینیم از اینجا ما شما گفتیم که از اینجا رینیم میشد، کلیک راست گفتیم میتونستیم بکنیم و F2 شارت کردش بود، از اینجا میتونیم کارو بکنیم. میدیا اکسس ما شما چیز به نام سرور داریم. اگه مثلا ما شما یک کامپیوتر رو داشته باشیم که دو مثلا شکل سرور باید باشه، مثلا دو دیتای ما شما عمومی میدیا باشه و آهنگ و فیلم، خلاص یک سرور روم رو چیز داشته باشیم. اگه بخوایم مثلا ما با کانکت شیم کلیک میکنیم کانکت تو سرور میدیا و فعلا می کنسل میکنیم، در نهایتش وارنینگ میده. پس اگه خواسته باشیم دیسکانکت بکنیم، پس مثلا ما با دیسکانکت میشیم، یعنی زمانی که با کانکت با کلیک میکنیم دسته دیگه با کیبل وصل باشه اینجا یک درایو دیگه مارک میشه اتومات، یعنی قد درایو از اون کامپیوتر اد میشه اینجا که باز داخل از دبل کلیک میکنیم اون چیزی که همون کامپیوتر همون فولدر که بر ما شیر کرده همون درایو امور ما تمام میبینیم اینجا. باز و اگه ما هم کار برعکس خود ما بکنیم، بگیم مثلا ما همین درایو خود ما رو من یک شیر درایو تعیین میکنیم، باز میتونیم اینجا مپ ان نتورک درایو کلیک بکنیم، مثلا میتونیم بگیم که همین درایو ما درایو شما رو چند باشه، باز اینو شیر میکنیم که دو تا از یک بخش مربوط در سایت نتورک میشه که فعلا اگر هم عملا کارم بکنیم بازم دو کامپیوتر و کیبل و بسیار پای دیگه نیاز است، اما درس خلاف ویندوز است رو تشریح میکنیم، این چیزی مربوط در سایت ویندوز نمیشه. سیتینگ است عموما در سایت سیتینگ در کل باز میکنه که باز داخل هر کدام از دانه ما شما سیتینگ ها داریم، برای هر چیز جدا جدا بزرگ با دیتیل کار میکنیم. بخش اینستال و ران اینستال یا چنج پروگرام داریم. اگر ما بخوایم سافت وری که داخل کامپیوتر ما داریم اینستال شدگی که هست هر کدومش بخوایم، مثلا ما داریم واتساپ، بخوایم واتساپ نشون میده 182 ام بی در کامپیوتر ما در این تاریخ اینستال شده، اگر نمیخواستیم میگیم ان اینستال، در نهایت میتونیم از بین ببریم. یک چیزی که ما شما داریم به نام سیستم پراپرتی. سیستم پراپرتی بخش اباوت رو باز میکنه، بر ما فقط معلومات میده درباره کامپیوتر. مثلا این کامپیوتری که ما در بینش هستیم دیوایس نیمش دسکتاپ هست، پروسسورش از کمپانی اینتل هست، کور i7 هست، یعنی هر عددی که در این شروع میشه مطلب جنریشنش نشون میده. اگر این مثلا 10 باشه مطلب جنریشنش 10 است، اگر مثلا 7 باشه یعنی 7 است. فعلا کامپیوتر ما جنریشنش 8 است، کور i7 8. چند گیگاهرتز است، چقدر ریم داره 16 جی بی مثلا ریمش است. سیستم پروسسور ما 64 بیت است، باز ویندوز ما هم 64 بیت است یا 32 یا 64 نظر رو پروسسور رو اینستال میکنیم. ویندوز تو ویندوز 10 از کدوم تاریخ اینستال شده، یه مود درایور پکش است و در نهایت معلومات میده. به حساب گرفتن معلومات در کامپیوتر ما شما یعنی بسیار زیاد طریقه داریم. مثلا میتونیم از این بخش منیج معلومات بگیریم، اگه خواسته باشه میتونیم با جای همین کلیک راست کنیم در این صفحه ما شما بیایم در بخش دیسپلی پراپرتی و در قسمت سیستم اینجا بریم اباوت، از اینجا معلومات میتونیم باز بکنیم. یا از اینکه مثلا خوبتر میتونیم ما شما آسان‌تر یک قسمت از معلومات قبلا خوانده بودیم که در بخش تاسک منیجر میرفتیم، از اینجا هم به شکل اشکال درباره سی پی یو، درباره ریم، درباره هارد دیسک، درباره جی پی یو هم چه کنیم معلومات بگیریم. به شکل اشکال اینجا میتونیم بیایم این قسمت اینتل گرافیک سیتینگ، این از اینجا نشانش میده گرافیک سیتینگ، کلیک راست میکنیم میایم گرافیک سیتینگ. در اینجا هم میتونیم درباره کامپیوتر معلومات بگیریم. بخش آپشن این سپورتس میریم، در اینجا سگ مکمل نشان میده تاریخ امروز کامپیوتر، ساعت امروز کامپیوتر، درایورش چیزا من اینستال شده، ویندوز ما شما ویندوز 10 هست پرو، ریم ما شما 16 جی بی است، گرافیک ما شما 8 جی بی هست و رزولوشن کامپیوتر ما چقدر است، پروسسورش چند است، جنریشنش چقدر هست. خود خلاصه میگم با دیتیل اینجا براتون معلومات میده درباره کامپیوترتون. اما با دیتیل اصلا طریقه درست گرفتن معلومات کامپیوتر درباره کامپیوتری است که شما کامپیوتر نو که میخرین خوبتر از کامپیوتر ریستارت بکنین، دکمه F2 رو فشار بدین، داخل سیتینگ میشین، داخل ست یا بایوس براتون میگم. در اونجا میشین، در اونجا کل معلومات کامپیوتر دانه دانه میبینین، چون از اون معلومات قابل تغییر نیست، تغییر نمیخوره. از اینجا معلومات رو با سافت ویر میتونیم چنج هم بکنیم. یعنی اولین طریقش مهمترین طریقش هم طریقه بایوس است. بعد از بازی طریقه رو میتونین کار کنین. ما اگه بخوایم معلوم کنیم مثلا کامپیوتر ما چقدر ددیکیتد ریم داریم، گرافیک کارت از اینکه هست مثلا چقدر شیرد است، چقدر ددیکیتد هست. بعد از اون ما شما چیکار میکنیم؟ باز دوباره میایم دیسپلی. در دیسپلی اینجا یک جای دیگه داریم ما شما برام ادوانس دیسپلی سیتینگ، این قسمت میریم دیسپلی اداپتر پراپرتیز. اینجا برام شما میده گرافیک کارت ما چی هست، جمع 8227 ام بی ریم ماست، گرافیک کارت ماست که از جمله 128 ام بی چی است ددیکیتد هست و از جمله 8999 ام بی شیرد هست. این در کل همین 8 جی بی گرافیکی در حقیقت شیرد است، ددیکیتد نداره، بسیار کم است. اما ددیکیتد یگان تو براتون میگه که مثلا کامپیوتر که میخره 4 جی بی ددیکیتد ریم داره و بسیار کامپیوترهای قیمت میباشه، یا میگه 2 جی بی ددیکیتد داره، مثلا باز میگه چک میکنه که واقعا ددیکیتدش 2 جی بی هست یا نه. حالا از ما مثلا 8 جی بی هست، 8 جی بی کل شیرد هست. اگر ددیکیتد داشته باشه باز با حساب کارهای گرافیکی گیگاپای ماشین باز خیلی فست کار میکنه. در بایوس خوب مهمترینش همون در اول است. اما بعد از بایوس اگه خواسته باشه میتونیم بریم درن یه نشته بکنیم DXD IAG. وقتی اوکی میکنیم برای شما یک صفحه باز میکنم که اینجا با دیتیل درباره کامپیوتر معلومات میده. معلومات خیلی زیاده درباره کل سنسورها و همه چیزش بخوایم معلومات میتونه. اگر ما شما بخوایم پرینت کنیم قبلش 40 ورق معلومات میرسه. یگان تو درباره پی سی که معلومات میگیره میگه به ما فول معلومات از زیر بده درباره کل سنسورها همه چیزش، باز میتونی از این معلومات بگیری تو رو پرینت هم بکنی چندین ورق هم میشه. که در بخش سیستم سگن معلومات نشان میده که فعلا
current date and time ما شما چی هست. کامپیوتر ما شما فعلا دسکتاپ جنریشنش نشون میده ویندوز ما 1064 بیت هست. لنگویج دیفالت کامپیوتر ما چی هست؟ انگلیش هست. کوپوریشن کدام کمپانی رو ساخته؟ مثلا دل کوپوریشن لاتیتود 5500 مدلش هسته. پروسرش از کمپانی اینتل هست، اینتل کور کور i7 جنریشنش هست 8 است و پروسرایش نشون میده چند سی پی یو داره؟ 8 سی پی یو. این داخل یک دونه پروسر ما شما مثلا 8 تا سی پی یو کوچک داریم که اونا کار میکنن. چقدر ریمش 16 جی بی، چقدر دایرکت اکس که اینستال شده و مو گرافیک کارت. در بخش دیسپلی که میگم کامل دوباره دیسپلی معلومات میده. ببینین ریمش چقدر است، گرافیک کارت چقدر است، چقدرش ددیکیتد است، چقدر شیرد هست. کامل براتون با دیتیل معلومات میده. گرافیک درباره ساوند کارت و اینپوت کلش هست. اگه بخواید این معلومات رو به شکل اشکال مثلا چی بکنین، سیو بکنین یا ای که رو باز پرینت بکنین. خب برش فیلم میگم سیوش که باز بعدا اگه خواستیم رو میتونیم پرینت هم کنیم. مثلا میگم امیر بر ما در دسکتاپ امیر سیو کو. آسا کنین این معلومات زمانی که ما شو باز میکنیم خود در ظاهر بعضی رقم میبینه فکر میکنه یک ورق است اما خیلی زیاد است، چندین ورق میشه. اگه میرم برم یک پرینت برش بگیرم میگم بر ما یه پرینت بکن در دسکتاپ باشه. میام مثلا به نام 3 این ثبت کردیم پرینتش کردیم. حالا پرینتر چون نداریم دیگه چی میشه؟ سیو میشه. من حس فایل پی دی اف 150 چند ورق شد. حالا زمانی که ما شو باز میکنیم در این سکند توتال اف پیج بر ما شما نشون میده 151 ورق. توتال کل معلومات درباره کامپیوتر است که از بخش تاریخ و ساعت خود یک نوشته اندازه‌شون کلانتر بود، یک نوشته خردتر میشه، شاید دقیقاً 100 ورق میشه. خود در کلیات میگم خیلی معلومات زیاد از تاریخ ساعت کامپیوتر، ماشینش چی هست، مثلا پراپرتیش میگن بیت ویندوزش چقدر چی هست، مموری ما شما ریمش 16 جی بی چقدرش اویلیبل است و در کل میبینید چقدرش فعلا یوز شده، چقدرش خالی مونده. درباره ویندوز دایرکتری فولدرهای ما شما چی هست، میبینید دیسپلی ساوند ما شما چی هست، مکمل گرافیک کارت، خلاصه چقدر درباره کامپیوتر هر سنسورش دانه دانه براتون معلومات میده که اکثریت از تا که شما مکمل یک شرکت ساختار از این کار نکنید اصلا نمیفهمید. کسایی که بخی استاد هاردویر هم باشید زیادش نمیفهمه، اما کسایی که در شرکت ساختن کامپیوتر کار میکنه هر پروژه دانه دانه میفهمه که مثلا درباره کدام سنسورها معلومات میده. اگه موبایل ما شما میرید معلومات بگیرید بعد ها دانه سنسور در بین وجود داره که کار میکنه، جایرو سنسور و غیره و غیره. یعنی در کل که با دیتیل بخواید معلومات بگیرید باز میتونید از اینجا بگیرید. خب سعی در ادامه این درس ها شما در بخش یک چیز دیگه در آخر داریم به نام منیج. خودش چی است؟ منیج ما شما کلیک میکنیم سعی از اینجا هم باز میشه و ما شما اگر بخوایم بالای دیس پی سی کلیک راست کنیم از اینجا میتونیم ما شما منیج باز بکنیم. در منیج بسیار از آپشن های زیادی هست که در بخش نتورک کسایی که درس میتونید با دیتیل میخوانن. خب کارهای بسیار زیادی رو میکنه. یک جمله کارش است که میتونید مثلا مختلف سنسورها یا مثلا پورت های از کامپیوتر رو دیسیبل انیبل کنید. تا مثلا ما شما ماوس خود عامل که از خانه فلش از یو اس بی انداختیم یا لاسپیکرایش هست یا کمریش هست یا مثلا مایکش هست یا بسیار پرزای دیگه از کلش فعال غیر فعال میشه. هر کدومش اگه خواسته باشیم ما شما سرش کمریش مثلا عامل کلیک راست کنیم برش بگیم مثلا دیسیبل و دیگه غیر فعال میشه، کار نمیکنه. پس دوباره رو انیبل بکنیم پس کار میکنه. یا مثلا پورت های یو اس بی رو در زیاتر کورس های کامپیوتر همین کار میکنن. مثلا خانه پورت ها رو لاک میکنن که شاگردا فلش نندازن، چیزی کپی نکنن، وقتی فلش میندازی هیچ کار نمیکنه. یا یک دانش که مثلا همون ماوس وصل میشه همون رو میمونه دیگراش غیر فعال میکنن. اونم هر پورتش مثلا اینجا یک پورت داره، اینجا دیگه پورت داره، اینجا دیگه پورت داره، هر پورتش انتخاب میکنه دانه دانه دیسیبل گفته میرن. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.